بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، تیرگی های دل است شام گناه من و توست. دقت بکنین، ام سلیم زن است که شوهرش مرده هست و بیوه هست. کسی به نام ابو طلحه از این خواستگاری میکند. ابو طلحه کافر است، ام سلیم مسلمان است. ابو طلحه نوشته میکند به اون ورقی که برای خواستگاری روان میکند به ام سلیم، در اون ورق نوشته کرده که من طلا هم دارم، نقره هم دارم، جوانی هم دارم، بیا من از تو مطالبه میکنم با من ازدواج بکن، همه چیز را دارم، اگر از هر زن مطالبه بکنم بدون درنگ کردن با من ازدواج میکند، اما من از تو خوشم میآید، میخواهم با تو ازدواج بکنم. وقت ورق میآید به ام سلیم ورق را میدهند، ام سلیم مطالعه میکند، بعد به پشتش مینویسد ای ابو طلحه بله زیبایی داری، از هر زن درخواست ازدواج کنی به همراه تو میکند، پولم داری، نقره و طلا هم داری، اما یک چیز کمبود داری، یک چیز کمبود داری طلحه، اون چیزی که کمبود داری ایمان است، ایمان. اون چیزی که کمبود داره عشق الله است و محبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم است. و خدا قسم اگر کل جهان را داشته باشی، اگر زیبایی تو به اندازه آفتاب و مهتاب باشد، تا زمانی که به محمد ایمان نیاوری با تو ازدواج نمی کنم. سبحان الله، با تو ازدواج نمی کنم. من ایمان تو را می خواهم، ایمان، نه پول می خواهم، نه مهر می خواهم، نه صورت و زیبایی می خواهم، ایمان می خواهم، ایمان. کجا از خواهر مسلمانی که امروز به جوان بگوید جوان اون موی تو را که شکل دادی نمی خواهم، اون پتلونی که از آمریکا و لندن پوشیدی نمی خواهم، اون نکتایی قیمت بهایی را که پوشیدی نمی خواهم، اون موتر 2000 چندی که سار شدی نمی خواهم، اخلاق محمد را می خواهم. سبحان الله، اخلاق محمد میخواهم، عشق الله میخواهم، زندگی عمر و ابوبکر و عثمان و علی میخواهم، زندگی بلال میخواهم، این را از تو میخواهم. کجاست این خواهر؟ بنازم به اون خواهره که در چنین شرایط، در قرن 21، در عصری که فساد از همه طرف امواج خود را به طرف مسلمان ها در حرکت در آورده، امروز خواهر از برادر این مطالبه را بکند و یک برادر از خواهر این مطالبه را بکند. ام سلیم این پیام را داد به ابو طلحه. ابو طلحه گفت غیر از این دیگر چیزی نیست؟ گفت نه. گفت اگر ایمان آوردم با من ازدواج میکنی؟ گفت مهر تو را نمیخواهم. سبحان الله، ابو طلحه گفت لا اله الا الله محمد رسول الله، ایمان آورد. گفت این قدر شهامت و شجاعت و مردانگی و اون درون بزرگی که تو داری هیچ چیزی از من است، از امورات دنیا نمیخوای، اما ایمان به الله و رسول را میخوای، این نعمت خیلی عظما است، من این را قبول دارم. بعد با هم ازدواج کردن، الله برشان فرزند نصیب گردانید. اینجا خوب دقت بکنین، اینجا حق شوهر بر بالای زن را به طور درست نمونه اش را میبینیم. فرزند الله نصیبشان گردانید، اون فرزند نامش عبدالله است. مقدار از زمانها گذشت، این طفلک مقدار جان گرفت و بزرگتر شد، مریض شد. بعد از این که مریض شد، مریضیش خیلی شدت گرفت. ابو طلحه در یکی از سفرها حرکت کرد، کار داشت، در جایی در سفر حرکت کرد. وقتی ابو طلحه رفت، ام سلیم در کنار این فرزند خودش بود که ناگهان مرد به سراغش آمد، اسرائیل به سراغش آمد، این طفلک قبض روح شد و جان داد. عبدالله مرد، از دنیا رفت. شوهر بعد از گذشت زمان برگشت به طرف خانه، همسرش خبر شد ام سلیم که شوهرش می آید در خانه. پیش از آمدن شوهر خود را آرایش کرد، خود را آماده کرد که الان شوهرم
فرزند به طرف خانه در حرکت است، به خانه می آید. جسد فرزند را در خانه دیگر بود. سبحان الله، مادر را پیدا می کنی امروز در کره زمین که وقت فرزندش به پایش خار می خره یا یک تصادم خیلی جزئی می کنه، سر و صدایش فراز آسمان ها را می گیره، سه روز پشت هم گریه می کنه، فغان می کنه. فرزند خود را، یگانه فرزند خود را از دست داده، اما می داند که الله اجر صابران را بدون حساب در جنت نصیب می گرداند. می داند این زن که من امت محمدم صلی الله علیه و سلم، رسول الله از این امت صبر و شکیبایی طلب کرده، همان قسمی که خود محمد صبور بود، این امت باید صبور باشد. اما طرف دیگر حق شوهر است، نباید شوهر قلبش برنجد. اصلا اثرات گریه، اثرات غم در صورت ام سلیم دیده نمیشه. ابو طلحه وارد خانه میشود، با تبسم استقبال میکند، السلام علیکم ای شوهر گرامیم، از شوهر عزیزم، بیا آمدی بخیر؟ آمدم. پرسان میکنه فرزندم عبدالله چگونه است؟ میگه خواب، خواب کرده، خواب، به خواب آرام رفته، یعنی مرده است، به خواب آرام رفته، خوابیده است. ابو طلحه فکر میکند فرزندش خوابیده است، حرکت میکند، با همسرش میرود در خانه، غذا میخورند، با هم صحبت میکنند، سبحان الله، با هم صحبت میکنند، همین شب با شوهرش هم بستری میکند، سبحان الله، چه زنی بود، با شوهر خود هم بستری میکند. در وقت سحری که سحری خیز بودند، تهجد میخواندند، رو میکند به شوهرش، برای شوهرش میگوید شوهرم اگر همسایه امانت و نزد ما بسپارد، بعدا دنبال امانت خود بیاید، اگر وقت تیر زیادم گذشته باشد، آیا امانت را بر بگردانیم یا بر نگردانیم؟ شوهرش میگوید بله، از صفت امت محمد امین است که امانتها را بر میگرداند. شوهرم بدان که فرزندم عبدالله امانت الله بود، الله امروز آمد امانت خود را برد. سبحان الله، اون وفات کرد. وقتی این کلام از زبان ام سلیم کنده می شود، ابو طلحه دگرگون می شود، فرزندش از دیگر دگرگون می شود، از جای خود بلند می شود، مستقیما می رود به نزد رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم، شکایت می کند، یا رسول الله، زنم این گونه با من رفتار کرده است. سبحان الله، پیامبر می فرماید ای ابو طلحه، ای ابو طلحه، در این باره ای که شما امشب کدام معامله ای که در بین خود داشتین، الله جل مجده و من این را خبر داد، الله در زندگیتان برکت نصیب بگرداند، الله فرزندان صالح نصیبتان بگرداند. ام سلیم واقعا زنی بود که الله را به طور درست و صحیح شناخت و عشق رسول الله به قلبش بود. بهترین کار کرده، نگران نباش، بر بگرد، الله به تو برکت نصیب بگرداند، به همسرت برکت نصیب بگرداند. الله 10 بچه برایش میدهد، هر 10ش حافظ قرآن. بگوین الله اکبر، هر 10 حافظ قرآن. وقتی با الله معامله درست شد، وقتی با الله ارتباط برقرار شد، وقتی سکنالت با الله برقرار شد، وقتی آن تنهایت خراب نبود، مستقیما تماست به الله تیر شد، اون وقت بدانی عزیز من، تمام خواسته های داخل قلبت را الله اجابت می کند. نگران نباش. امروز مشکل ما چی است؟ مشکل ما این است با هر کس تماس داریم جز با رب خود، با هر کس تعلق داریم جز با رب خود، با هر کس نجوا میکنیم جز با رب خود، با هر کس محبت داریم جز با رب خود. نه نماز داریم، نه نماز درست داریم، نه روزه درست داریم، نه حج درست. سبحان الله، اگر ارتباط با رب برقرار شد، خواسته های درون قلب را الله اجابت می کند. وقتی با الله شدی، از الله شدی، الله از تو می شود. وقتی از الله شدی، به حضرت ابراهیم فرمود ای ابراهیم، تو از الله شو تا الله از تو شود. اون وقت ابراهیم از الله شد، الله از ابراهیم شد. وقتی ابراهیم داخل آتش، آتشی که به اندازه تپه ها و کوه ها شعله دارد، ابراهیم را می اندازد، دیگر جبریل در کار نیست، میکائیل و اسرائیل در کار نیست، جبریل می آید ای ابراهیم دستت را درست کن، از آتش بلندت بکنم.
جبریل را ابراهیم جواب میدهد ای جبریل نیاز به تو ندارم، الله مرا میبیند، الله به من کافی هست. اون وقت الله با عظمت از اون فراز آسمان ها صدا میزند قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. سبحان الله سبحان الله، الله صدا میزند قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. سبحان الله، پدر بت تراش، پدر کافر، مادر کافر، فرزند عشق الله مثل کوها در قلبش است. الله از فراز آسمان ها صدا می زند ای آتش می دانی داخل تو که قرار گرفته؟ محبوب من، خلیل من، ابراهیم موحد و بت شکن است. ای آتش سرد شو، دیگر آتش جرأت سوختاندن ندارد. وقتی با الله ارتباط برقرار شد مشکل من و تو حل می شود. امروز آخر خط الله است، در آخر الله است، اول دکتر، اول دوم ملا، سوم فالبین، چهارم جادوگر، پنجم هندستان، ششم آمریکا، در آخر خط وقتی از همه جا جواب رد شنیدیم در آخر میگیم الله به ما یک رحم خوب کن. چقدر به انصافی، در حالی که به خدا قسم در اول خط الله قرار داره، در اول آمدن مشکل اگر یک بار بگوی الله، الله از فراز آسمان به تو صدا میزنه لبیک عبدی، ای بنده ام چی میخواهی؟ بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، بی خدایی سبب روز سیاه من و توست، تیرگی های دل است شام گناه من و توست، جز خدا کیست که در پرتو فضلش بخزیم، جز خدا کیست که در پرتو فضلش بخزیم، رحمتی اوست که هر لحظه پناه من و توست، حسن معشوق در آفاق جهان جلوه‌گر است، حسن معشوق در آفاق جهان جلوه‌گر است، زنگ در آینه قلب سیاه من و توست. سبحان الله، این قلب سیاه شده به الا عشق الله، صورت الله و برگ درخت ببینی میگه لا اله الا الله، به دریاها ببینی لا اله الا الله، به آبشارها ببینی، به جنگلها ببینی، به آسمان زمین ببینی، همه میگوین لا اله الا الله، در طفل داخل شکم ببینی لا اله الا الله، در اطراف خود ببینی، در بادها و شمالها ببینی لا اله الا الله، از همه طرف برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورقش دفتر است معرفت کردگار. ولی امروز ما از الله دور شدیم، ما از الله دور شدیم.